خب اگر شما میگید من دارای افسردگی هستم، دارای اضطراب هستم، سابقه اضطراب و افسردگی دارم، افکار در واقع وسواسگونه در رابطه با وزنم دارم و کاهش وزن شدیدی رو هم دچار شده ام و همش هم دارم نگرانم که وزنم بازم زیاد باشه، ورزش های شدید میکنم، ورزش سنگین میکنم و الان باید چه کار بکنم؟ خب در ابتدا باید ببینید که ریشه در واقع مشکل شما در کجاست، چون علائمی که شما دارید اعلام میکنید ریشه در چند اختلال میتونه داشته باشه. یعنی میتونید شما دارای اختلالات طیف خورد و خوراک باشید از قبیل آنورکسیا یا بولیمیا، میتونید دارای اختلالات استرابی باشید و میتونید دارای اختلالات مود دیزوردر یا اختلالات خلقی باشید، میتونید دارای اختلالات طیف وسواسی اجباری هم باشید مثل بادی دیسمورفیک یا اختلالات دیگه. در نتیجه در گام اول شما اول باید ببینید که کدوم یکی از این اختلالات رو دارا هستید که حتما باید از یک متخصص کمک بگیرید که با مصاحبه بالینی و اگر لازم هست تست های استاندارد تشخیص بده که شما کدوم یکی از این طیف اختلالات رو دارید. بعد با توجه به اون تشخیص اون موقع میتونید از درمان های در واقع دارویی یا درمان های روانی، درمان هایی که بر مبنی روان درمانی هستند استفاده بکنید. اما در مجموع به واسطه اینکه اختلال افسردگی و اضطرابی که در شما وجود داشته تبدیل شده به نشانه هایی که بر سلامت جسمانی شما هم داره تاثیر میذاره و ساختار فیزیکی شما رو هم تحت تاثیر قرار داده و فانکشن ها یا کارکرد های زندگی شخصی شما رو تا حد زیادی داره از بین میبره، در این جور موارد عموما ما در کنار در واقع روان درمانی حتما دارو درمانی رو هم به فرد توصیه میکنیم. فقط باید با توجه به یک مصاحبه بالینی و تست های استاندارد مشخص بشه که کدوم یکی از این اختلالاتی که من خدمتتون عرض کردم در شما وجود داره که با توجه به اون پروتکل های مشخص درمانی رو برای شما آغاز بکنه.